سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که روز خوبی رو شروع کرده باشید. حالتون چطوره؟ ممنون از اینکه کانالمون رو حمایت میکنید، از اینکه همراهتون هستم. خیلی خوشحالم. امروز با یه آموزش جدیدی خدمت رسیدم به اسم ماندالا امیرا که من امروز امیرا گرد رو دارم خدمتتون نشون میدم. من عذر میخوام که فضای میزم به صورتی هستش که برای اینکه دوربین کامل ببینه نمیتونم کل ماندالا رو نشون بدم. خیلی ماندالا زیباییه. من این ماندالا رو تازه بافتم و البته هنوز سوزن کشی و بخاردهی نکردم یا آهار ندادم و میخوام به حلقه وصل کنم. این ماندالا ببینیم ماندالا پوریه، خیلی ماندالاش توری نیست. حدوداً 1.5 کلاف نخ مرسریزه 100 گرمی استفاده میشه و من البته با قلاب شماره 1.75 این رو بافتم. شما میتونید از انواع نخهای مرسریزه استفاده کنید و قلاب مناسبش. بسته به بافت خودتون، بسته به طریقه بافت و دستتون، برای نخ مرسریزه از قلاب 1 یا 1.25 تا 2 قابل استفاده است. الان این بافت من ببینید بسته به دست هر کسی بافت ممکنه شل بافته بشه یا سفت بافته بشه. بافت من قطرش حدوداً 50 سانته. در نتیجه من باید به حلقه 55 یا کمی بزرگتر وصلش بکنم که این کاملا کشیده و محکم روی حلقه قرار بگیره. شما ولی بعد از اینکه بافت رو انجام دادید لطفاً سوزن کشی بخارده‌ای بکنید. در همون حالتی که به سوزن وصله با متر اندازه بگیرید، قطرش رو ببینید چه سایزی شده و بر اون اساس حلقتون رو چند سانت بزرگتر انتخاب بکنید. خب ما آموزش رو شروع بکنیم. من طبق معمول آموزشم رو با نخ مرسریزه با نخ مکرمه تک سوزنه شروع کردم، دارم انجام میدم و قلاب شماره 2.5. ببینید ابتدای کار یه حلقه جادویی ایجاد میکنیم. به این صورت هستش که سر نخ رو دستم میگیرم و ادامه نخ رو دور انگشتم به شکل ضربدم میبندم و ادامه نخ رو با انگشتام نگه میدارم. به این صورت قلاب رو وارد میکنم، این نخ رو میکشم بیرون، یه نخ میگیرم و از حلقه رد میکنم. انگشتم رو از نخ در میارم. الان حلقه جادویی ایجاد شد. ببینید حلقه جادویی با کشیدن این نخ اولیه سفت میشه و با کشیدن خود حلقه شل میشه. خب روش کار به این صورته که ابتدا 3 تا زنجیره، با اون زنجیره اول 3 تا زنجیره میزنیم به عنوان پایه بلند اول. در رج 1 این ماندالا ما باید داخل این حلقه 26 پایه بلند ببافیم. پس باید داخل این حلقه رو 26 پایه بلند ببافیم و بست انتهای رج رو بزنیم. اجازه بدین من این 26 پایه بلند رو ببافم و برای بست انتهای رج برگردم. رج 1 رو تموم کردم، 26 تا پایه بلند بافتم. ببینید این نخ ابتدای رج رو من حالا باید بکشم و این فضای این قسمت کوچیک بشه. پس ببینید دستم رو روی این قسمت میذارم، به آرامی فقط نگهش میدارم که از دستم در نره و این نخ ابتدای کار رو میکشم. ببینید به این شکل. نگاه کنید این وسطش تا اونجایی که ممکنه تنگ شد. خب به این صورت شد. حالا بست انتهای رج رو میزنم. ببینید پایه ابتدای کارم پایه 3 زنجیره بود. پایه بلند ابتدای کارم 1 2 3. از 3مین زنجیره از بالاش 1 بست میزنم. به این شکل رج 1 رو من میبندم.
یک زنجیره میزنم. شروع رج 2 به این صورته که همینجا، همین قسمتی که بست زدم، یک پایه کوتاه میبافم. ببینید عزیزان، تمام این بافت ها توی کانالمون آموزش داده شده. اگه لازم میدونید و تازه شروع به کار کردین، لطفاً به اون فیلم ها مراجعه بکنید و ببینید. پس پای کوتاه بافتم. حالا 3 تا زنجیره میزنم. ببینید من الان روی پایه‌ای که 3 زنجیره بود پای کوتاه بافتم، پایه اولم. بعد میرم پایه دوم رو رها میکنم، روی پایه سوم گندمیشو میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم. 3 تا زنجیره میزنم، پایه بعدی رها، پایه بعدی پایه کوتاه بافته میشه. دوباره این پایه رها، پایه بعدی پایه کوتاه بافته میشه، یعنی یک در میون. پس وقتی که ما 26 پایه بلند داریم، در نتیجه در نهایت ما باید 13 تا از این فضای 3 زنجیره داشته باشیم، چون یک در میون بافتیم. 3 تا زنجیره میزنم، این پایه رها، روی پایه بعدی پایه کوتاه. پس به همین ترتیب رج 2 رو هم پیش بریم تا انتهای رج. رج 2 رو هم کامل بافتیم. آخرین 3 زنجیره رو میزنم. ببینید کاملا مشخصه این پایه کوتاه اول رجه. پس من قلاب رو وارد میکنم، یه نخ میگیرم و بست میزنم. به این صورت رج 2 تموم میشه. برای شروع رج 3 قلاب رو وارد این فضای 3 زنجیره میکنم و یک بست میزنم. همینجا رفتم الان تو فضای 3 زنجیره و 3 تا زنجیره میزنم به عنوان پایه بلند اولم. ما میخوایم تو این قسمت داخل فضاهای 3 زنجیره ذرتی ببافیم. بافت ذرتی هم به این صورته که ما باید 5 تا پایه بلند ببافیم و تبدیلش کنیم به ذرتی. چون ابتدای کار هستش، پایه بلند اولم رو به صورت 3 زنجیره باید بزنم. نخ میگیرم. پس حالا 4 تا پایه بلند دیگه این قسمت میبافم و به ذرتی تبدیلش میکنم. به این صورت این 5 تا پایه شد با 3 زنجیره اول. از زنجیره سوم از پایه اول نخ میگیرم و نخ رو از حلقه رد میکنم. ذرتیمون ساخته شد. 5 تا زنجیره میزنم، میرم روی 3 زنجیره بعدی پایه بلند میبافم. دیگه ببینید برای این قسمت لازم نیست من 3 زنجیره بزنم، چون پایه بلند اولم بود 3 زنجیره زدم. پایه بلندهای دیگر رو راحت میتونم ببافم. 2 3 پایه بلند، 4 پایه بلند و 5 پایه بلند و نخ میکشم. از گندمی پایه اول میگیرم و ذرتی رو به این صورت میبندم. دوباره 5 تا زنجیره میزنم و به همین ترتیب کل رج 3 ما داخل این فضاهای 3 زنجیره باید ذرتی داشته باشیم. پس چون توی رج 2 13 تا از این فضاهای 3 زنجیره داشتیم، تو رج 3 باید 13 تا ذرتی داشته باشیم. با همین الگویی که خدمتتون گفتم ببافید تا انتهای رج 3. رج 3 رو هم تا انتها بافتیم. آخرین ذرتی رو بافتم، 5 تا زنجیره زدم. ببینید این قسمت ذرتی، نگاه کنید، اجازه بدید من راحت نشون بدم. ببینید این 2 تا نخ گندمی ذرتی هستش. این رو میگیرم و یک بست میزنم. به این شکل میشه کارمون. برای شروع رج 4 ما باید میتونیم البته همینجا یک زنجیره بزنیم. شروع رج 4 داخل این فضاهای 5 زنجیره باید 3 تا پایه کوتاه بزنم، 3 تا زنجیره بزنم و مجدد همینجا 3 تا پایه کوتاه ببافم. به این صورت میشه.
میرم ذرتی رو رها میکنم، چیزی روش نمیبافم. میرم تو فاز 5 زنجیره بعدی، 3 تا پایه کوتاه، 3 تا زنجیره و دوباره تو همون فضا 3 تا پایه کوتاه دیگه میبافم. پس به این صورت ما توی فضاهای 5 زنجیره 3 تا پایه کوتاه، 3 تا زنجیره، 3 تا پایه کوتاه باید ببافیم تا انتهای رج 4. فضاهای 5 زنجیره رو به این صورت ببافید. برای بس انتهای رج برمیگردم. به انتهای رج 4 رسیدیم. ببینید من 3 تا پایه کوتاه آخر رو زدم. حالا بست میزنم به پایه کوتاه ابتدای رج. همینجا 3 تا زنجیره میزنم به عنوان پایه بلند اولم، یعنی نشون میده که روی هر پایه کوتاهی من باید یه پایه بلند ببافم. به این صورت میرم، این پایه بلند اولم بود، روی پایه کوتاه بعدی یک پایه بلند میبافم، روی پایه کوتاه بعدی یک پایه بلند میبافم، 3 تا زنجیره میزنم، میرسم به این قسمت 3 زنجیره. داخلش 5 تا پایه بلند باید ببافم و تبدیلش کنم به ذرتی. پنج تا پایه بلند رو بافتم، از گندمی پایه بلند اول میگیرم و نخ رو از داخلش عبور میدم. ذرتی ساخته میشه. 3 تا زنجیره میزنم به قرینه این سمت. دوباره باید روی پایه کوتاها پایه بلند ببافم. ببینید این پایه کوتاه گندمیش قبلش دیده میشه، نگاه کنید بعد از ذرتی. پس من این اولین پایه کوتاهم هست، بعد پایه کوتاه بعدی، و پایه کوتاه سوم که روش پایه بلند میبافم. کارمون به این شکل میشه. دوباره رسیدیم به دسته بعدی. شروع میکنیم از پایه کوتاه اول، روش پایه بلند میبافم، پایه کوتاه دوم و پایه کوتاه سوم. بعد 3 تا زنجیره میزنم. دوباره میریم توی این فضا که ذرتی میبافیم. اجازه بدین من ادامه ندم فیلم طولانی نشه. پس با همین روش لطفاً الگو رو ادامه بدید تا انتهای رج 5. خب به انتهای رج 5 رسیدیم. ببینید ما ذرتیمون رو بافتیم، 3 تا پایه بلند رو بافتیم. حالا باید بست بزنم به پایه بلند اول رج. پایه بلند اول رجمون هم به صورت 3 تا زنجیره بود. پس به سومین زنجیره از بالا یه بست میزنم. خب ببینید توی رج 5 ما بین هر ذرتی 6 تا پایه داشتیم. دو طرف ذرتی هم که 2 تا فضای 3 زنجیره. این فضاهای 3 زنجیره رو لطفاً با حالا سنجاق یا هر چیزی که دارید مارک بکنید که برای رج‌های بعد احتیاجش داریم. فکر می‌کنم تو رج 11 ما لازم داریم که روی اینا بافت انجام بدیم. اینو از الان نشانه گذاری بکنید تا بدونید که به چه کدوم قسمت کار رو ما باید بافت انجام بدیم. برای شروع رج 6 ما باید دور همین پایه بلند اولم که 3 زنجیره است یک بسته برجسته از پشت بزنم. ببینید قلابم رو میبرم پشت این پایه، یه نخ میگیرم، همین نخ رو از این حلقه رد میکنم. این میشه بسته برجسته از پشت. اجازه بدین یک بار دیگه انجام بدم. ببینید به این صورت نختون این سمت، قلاب این سمت. قلاب رو میبرم دور پایه اول، از پشت یه نخ میگیرم و همین نخ رو از حلقه رد میکنم. این میشه بسته برجسته از پشت و 3 تا زنجیره میزنم که این میشه پایه بلند اول برجسته از پشتمون.
که مربوط به این پایه بلند اولمون هست. روی 2 تا پایه دیگه هم پایه بلند برجسته از پشت میبافم، یعنی از پشت پایه ها رو میگیرم و پایه بلند میبافم. بعد 3 تا زنجیره میزنم. این فضاهای 3 زنجیره اطراف ذرتی رسیدیم. توی فضای اول 1 پایه کوتاه میزنم، ذرتی رو رد میکنم. تو فضای بعدی 1 پایه کوتاه میزنم و دوباره 3 تا زنجیره میزنم. پس به این صورت شد. دوباره دور هر پایه بلند 1 پایه بلند برجسته از پشت میبافم. میرم تو سری بعدی، 3 تا پایه بعدی دورش پایه بلند برجسته از پشت میبافم، یعنی روی 6 تا پایه بین 2 تا ذرتی و ما پایه بلندای برجسته از پشت میبافیم. 3 تا زنجیره میزنیم، میریم تو فضای 3 زنجیره کنار ذرتی 1 پایه کوتاه، ذرتی رو رد میکنم. تو فضای بعدی 3 زنجیره 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره میزنم و دوباره پایه بلندای برجسته از پشت میبافم. ببینید کارمون به این شکل میشه. پایه بلندای برجسته از پشت و باعث میشه گندمی ردیف پایین بیاد بالا دیده بشه، برجسته دیده بشه. پس این رج رو هم لطفاً تا انتها با همین الگویی که خدمتتون گفتم ادامه بدید تا برای بست انتهای رج برگردیم. به انتهای رج 6 رسیدیم. بعد از اینکه 3 تا پایه بلند آخر برجسته از پشت رو بافتم، به پایه بلند اول رج بست میزنم که همون 3مین زنجیره از پایه بلند ابتدای رج هستش. با یه بسته دیگه میام تو فضای گندمی پایه بلند دوم 1 زنجیره میزنم، همینجا 1 پایه کوتاه میبافم. 3 تا زنجیره میزنم، میام داخل فضای 3 زنجیره 1 پایه کوتاه، 3 تا زنجیره، داخل فضای 3 زنجیره بعد از ذرتی 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره، 1 پایه بلند رو رها میکنم. روی پایه بلند دوم 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره. حالا 2 تا پایه بلند رو رها میکنم. رو پایه بلند یکی مونده به آخریه 1 پایه کوتاه میزنم. این همون قسمتی هستش که ما ابتدای رج بافتمون رو شروع کردیم، یعنی الگو از این قسمت تا اینجاست. پس ببینید من دوباره میبافم، 3 تا زنجیره میزنم، میام روی فضای 3 زنجیره 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره، میام رو فضای 3 زنجیره بعدی 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره، پایه بلند اول رها، روی پایه بلند گندمی پایه بلند دوم 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره و 2 تا پایه بلند رو رها میکنم. رو پایه بلند یکی مونده به آخریه 1 پایه کوتاه و 3 زنجیره. پس همین الگو رو ادامه میدیم. توی این رج ما فقط پایه کوتاه و فضای 3 زنجیره داریم. تا انتهای این رج ادامه بدین لطفاً. به انتهای رج 7 رسیدیم. آخرین 3 زنجیره رو میزنم و بست میزنم به گندمی پای کوتاه ابتدای رج. با یه بسته دیگه میرم تو فضای زنجیره ای 1 زنجیره میزنم، همینجا 1 پایه کوتاه. ضمناً اینو بگم که تو رج قبل ما باید 52 تا از این فضای 3 زنجیره داشته باشیم. توی این رج هم همینطور، چون فقط کارمون پایه کوتاه بافتن و زنجیره بافتنه. بعد از اینکه اولین پایه کوتاه رو زدیم 3 زنجیره میزنم، میرم تو فضای 3 زنجیره 1 پایه کوتاه، دوباره 3 تا زنجیره میزنم تو فضای 3 زنجیره 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره میزنم تو فضای زنجیره ای پایه کوتاه. پس رج 8 هم همین کار رو میکنیم. تو رج 8 هم تا انتهای کار باید 52 تا فضای زنجیره ای داشته باشیم
و دقیقا مثل رج 7 تا انتهای رج 8 هم لطفا ببافید. برای بست انتهای رج برگردیم.